با درود به شما بینندگان عزیز، با زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. در این برنامه هم در ادامه برنامه هفته قبلی که فاز حاد کمردرد رو نشون دادیم، البته تمرینای بیشتری میتونه انجام داد در حد توان، بایستی بررسی و ارزیابی بشه هر بیماری و بر اون مبنا تمرین داده بشه. ولی خب به خاطر اینکه برای عموم هست، بنده سعی میکنم یه سری تمرین‌ها و تکنیک‌ها رو انتخاب کنم و بگم که برای تقریبا همه شما بدون مشکلی خواهد بود. و اگه احیانا همینجا باز اشاره میکنم دردتون خوب نمیشه یا بدتر میشه، حتما سعی کنید به دکتر مراجعه بکنید. معمولا کمردردها وقتی که شدید باشن شروع شدن یه چند هفته تا چند ماه متاسفانه زمان میبره و از اونجایی که ما ایرانی‌ها و مخصوصا اکثر خاورمیانه‌ای‌ها یه جورایی حوصله تحمل و قبول کردن درد و نداریم، سریع دنبال راه حل‌های کوتاه مدت و سریع جواب میگردیم. به عنوان مثال هر چقدر قرص بهمون بدن، بگن این کمردرد رو خوب میکنه، در جا میخوریم، یا بگن جراحی کنیم فردا این خوب میشه، سریع جراحی میکنیم، در صورتی که طبق آمار دقیق حدود 50-60% از کسانی که جراحی میکنن کمردردشون خوب نمیشه. همین امروز صبح بنده یه مریضی دارم، اینم مهماندار هواپیماست که امروز راجع به هواپیمای اوکراین صحبت میکردیم. باز یاد این عزیزان رو گرامی میدارم که جراحی کمر 2 دفعه کرده، هیچ تأثیری نداشته و الان با فیزیوتراپی نتیجه خیلی خوبی پیدا کرده. پس جراحی تنها آلترناتیو و تنها راه حل نیست و در خیلی از مواقع هم اون درد و ناراحتی رو کشیدین و برمیگردین سر جای اصلیتون. پس تمام تحقیقات و شواهد نشون داده که و توصیه میکنن که اگه کمردرد دارین سریع دنبال جراحی نرید، چون خیلیاتون پشیمون میشین و میگین کاش از اول جراحی نکرده بودم و فیزیوتراپی به عنوان مثال رفته بودم. و در رابطه با فیزیوتراپی و متدهای درمانی فیزیوتراپی برای کمردرد، اینو بنده بارها گفتم، بازم به طور قاطع میگم که اگه میخواین کمرتون خوب بشه، بهترین روش متد درمانی یکی منوال تکنیکه که با تکنیک‌های دستی و بعدش تمرین درمانیه که خیلی مؤثرن. درسته مدالیتی هم کمک میکنن برای پین ریلیف و اینا، اثرات خوبی دارن، ولی در نهایت این تمرین و این منوال تکنیکی که مخصوصا تمرین در اون 1-2 جلسه اول منوال تکنیک کمک میکنه، ولی بعد اونم منوال تکنیک باز کمک چندانی نمیکنه. پس این تمرینه که بدن رو به شرایط عادی برمیگردونه و باعث میشه که کمرتون روز به روز بهتر و بهتر بشه. خب در هفته پیش برنامه‌های تمرین‌هایی را برای شما نشون دادم که برای کسی بود که خیلی شرایط وخیمی داشت و به اون صورت قادر به حرکت بدنش نبود، ولی در این برنامه کمردردی رو در نظر میگیریم که در واقع در فاز دوم تمرین ها هستیم، یا اون بیمار کمردرد هفته پیش الان بهتر شده رسیده به این مرحله، یا یه سری از کمردردها که اکثر کمردردها شامل این مرحله میشن. حالا میگم باز چه دیسک باشه، چه سیاتیک باشه، چه مایچه یا ساکرو ایلیاک جوینت، در هر شرایط باز بیمار دردی تقریبا زیاد داره، ولی اونجوری نیست که زمینگیرش بکنه. حالا یا یکی تو پاش حس میکنه، یکی فقط تو کمرش حس میکنه. در هر صورت این تمرین‌ها برای این نوع گروه از کمردردها تقریبا هیچ دردی را بیمار حس نمیکنه، میتونه تمام اینا را به راحتی انجام بده. خب بازم میریم از همکارم کمک میگیریم که این تمرین‌ها رو برای شما نشون بدم. و برای این تمرین‌ها هم باز بهترین حالتش اینه که شما رو زمین یا رو تخت یه جای دراز کشیدین و چون وقتی رو زمین دراز میکشین ستون فقرات شما خیلی راحت رو زمین قرار گرفته، هیچ حرکتی هم نداره، فشار به اون صورتی به ستون فقرات شما وارد نمیشه و به این خاطر میتونین مطمئن باشین که مشکلی به وجود نمیاد. خب میریم به سراغ همکارمون. خب النا پاهاتو خم کن لطفاً. 2 تا پا را خم میکنید. در این حالت
البته اینم در نظر بگیرید که تمرینای هفته قبل رو که انجام داده باشین الان بدنتون خیلی فرق کرده و یا اگه هم دردتون اونقدر شدید نیست، در هر صورت با خم کردن زانو معمولا دردی ایجاد نمیشه. در یه سری از کمردردها وقتی ستون فقرات رو به جلو خم بکنید، من یه دقیقه نشون بدم بهتون، وقتی کمر رو به جلو خم بکنیم اگه بستگی داره که این دیسک اینجاها باشه یا این بغلم باشه، در خیلی از مواقع به جلو خم میشیم به خاطر فشاری که به این دیسک میاد کمردردتون زیاد میشه. در اکثر مواقع هم دیسک یا این بغله یا یکم طرفای جلوست، خیلی به ندرت پیش میاد که از این پشت دیسک بزنه بیرون، ولی بازم برای هر کدوم از اینا فیزیوتراپیستون تست انجام میده و مشخص میشه که آیا شما به عقب خم بشین درد دارین یا به جلو، که معمولا تمام بیماری‌های کمر در هر شرایطی به جلو خم شدن یکم درد ایجاد میکنه و برای همونه که ما یه پاسچری به خودمون میگیریم یا اینجوری وای میسیم، کمر رو معمولا حرکت نمیدیم که از قسمت‌های هیپ و بالاتنه استفاده میکنیم خم و راست شدنمون رو بدون اینکه حرکتی به ناحیه کمر بدیم، که خود اون باز باعث میشه که این خشکی و تنشن در این قسمت بره بالا و دردتون رو بیشتر بکنه. ولی با این تمرینا خیلی کمک زیادی به کم کردن خشکی و این بافتا میکنیم و از این طرف هم خود تمرین همونش که بارها گفتم مثل یک ایمپالس، مثل یک جرقه است که به بدن میدیم و وقتی رو اصول باشه باعث میشه که بهبودی شروع بشه. خب در این حالت اولین تمرینی که میتونین انجام بدین اینه که زانوات خیلی راحت میبری به چپ و به راست تا همون 45 درجه کافیه. آفرین. و همینقدر خیلی یواش. این الان چه کار میکنه؟ ستون فقراتتون رو خیلی یواش در یه محدوده خیلی کم میچرخونه به راست و به چپ، که من تقریبا میتونم بگم تو این 20 سال نشده یک کمردرد خیلی زیاد دیدم. بیمار کمردرد از مدل‌های مختلف، دیسک و سیاتیک و غیره خیلی زیاد دیدم، تنگی کانال نخاع، مفصل ساکرویلیاک جوینت یا لگن. به هیچ وجه این تمرین برای هیچ کدومشون درد ایجاد نکرده و برای شما هم ایجاد نخواهد کرد. خب در این حالت پس زانوها را میبریم به چپ و به راست. به همین سادگی 2 تا 15 تا، یه 15 تا انجام میدین. 1 2 3 و الی 15. یه 10 ثانیه 20 ثانیه ریلکس میکنین، دوباره 15 تا دیگه انجام میدین. تمرین بعدی 2 تا زانوتون رو میارین به طرف سینه‌تون، با دستات قفل میکنید و میکشید قشنگ به طرف سینه‌تون. عالی. وقتی که پاپینگ، وقتی که به آخر رسیدی، بعد در این حالت خیلی نرم میرین لفت و رایت، لفت. من مواظبم که نیفته ولی رو زمین شما نمیافتین. خیلی کم. این تمرین خیلی خوبه در عین حالی که کش میاری تمام سیستم باسن و کمر و چپ و راست میری. یک کم میتونید تو اون قسمت رفتین نگه دارین، باز یک کم اومدین تو این قسمت نگه دارین که الان تمام مایشای اینجا کش میاد که خیلی مؤثره. یکی بعدی 2 تا دست رو میذارین روی زانوها، خیلی راحت میچرخونید زانوهاتون رو با یه قوس خیلی بزرگ. این تمرینم باز تقریبا میتونم با قاطعیت بگم به هیچ وجه هیچ دردی رو تحریک نمیکنه، زیاد نمیکنه، ولی اثراتش بیش از حد است و خیلی مؤثرم برای بهبودی شما. و حالا برعکس، خیلی عالی. نفس عمیق هیچ وقت یادتون نره. خب این تمرینا رو انجام دادیم. بعد پاتون رو دراز میکنید، دستاتون رو میذارین بغل پاتون و حالا پاتون رو میکشین بالا و پایین. این دستا رو نکش، دستا صاف، فیکس، only legs. very good. Now این حرکت در واقع ما الان این قسمت لگن رو میدیم بالا و پایین، چرا که این مفصل یکم حرکت در این قسمت داره. و به عنوان مثال وقتی که شما راه میرید یا مخصوصا پله را بالا پایین میرید،
این حرکت انجام میشه، چون وقتی پامون میاریم بالا این باید شیفت بکنه که پا از زمین کنده بشه، هم زانو یکم خم میشه ولی اینم میره بالا لگن و میچرخه هم یکم. خب اونجا وقتی یه نفر کمردرد داره، دیسک داره، سیاتیک داره، میخواد پله خونه‌شو بره داخل و بیاد بیرون، مجبوره، اونجا تحت فشار خیلی زیاد انجام میشه، ولی اینجا بدون هیچ فشاریه و باعث میشه که تمام خشکی و عدم حرکتی که در این منطقه جمع شده را بیرون بیاره از بدن شما. بعد میبینید که بدنتون کم کم آماده میشه برای فعالیت‌های بیشتر. پس اینم 2 تا 15 تا انجام میدین. یه بار دیگه نشون بده النا. آفرین. و خیلی راحت. اولش این یکم سخته، معمولا بعضی من دیدم پاهاشونو میارن بالا و غیره، ولی تمرین انجام بدین خیلی راحت اینو به دست میارین، این رنج آف موشن و دامنه حرکتی را. خیلی خب اونم کافیه. یکی بعدی 2 تا زانوتون رو خم میکنید و در این شرایط ببینید یه تکنیک خیلی جالبیه این. ما 3 تا مایچه تو کمر داریم، 2 تا اینجوری میره، 2 تا اوریب اینجوری میره، یه مایچه هم داریم که از این وسط مثل یک کمربند میاد، در واقع از این جلو از این ببینید اینجا بارها گفتم این تنها قسمت یک تو بدن یه ستونه بدون هیچ ساپورتی. پس این همه فشاری که هزاران نیوتن برای هر کار کوچک به این منطقه وارد میشه بایستی چجوری تامین بشه؟ با این مایچه هایی که از 4 طرف به اینجا وصل میشن. حالا مایچه کور استابیلیتی و اینا رو بعداً توضیح میدم، ولی مایچه اصلی شکم 2 تا مستقیم اینجوری میرن، 2 تا اوریب میرن و یه دونم از این وسط شروع میشه میاد از جای ناف و دقیقاً از این بالای قوس تا به اینجا وصل میشه، که در این تمرین معمولاً هم اکثر کسانی که کمر ضعیفی دارن یا درد دارن این مایچه‌ای که مثل یک کمربند میاد تقریبا به هیچ وجه کار نمیکنه. خب در این حالت تکنیکش اینجوریه که دستمون رو زیر کمر بیمار میذاریم و میگیم خیلی خب حالا کمرتو به دستم فشار بده. عالی. و هرچی قدرت فشار بیشتر باشه نشون میده که این مایچه الان ببین صفر شده، چقدر این مایچه قدرت داره. حالا شل کن، فشار بده دوباره. نه don't engage your ab muscle, relax please, just vertical. yes. محکم. عالی. خب پس در واقع میتونید خودتون دستتون رو اینجوری زیر کمرتون بذارین. الان show your hand, put under your و تنها کاری که شما میکنید عمودی فشار میدین به دستتون کمرتون رو، که این باعث میشه این کمربندی که دور کمر میره، مایچه ترانسفورس ابدومینال ماسل میگیم، این تقویت میشه و از یک طرف دیگه شما پلویس رو اینجوری میچرخونید یکم که خود باعث مبالغه شدن اینا میشه. از طرف دیگه این قوسی که اینجا داریم و شما وقتی اینجا رو به زمین فشار میدین در واقع اینا رو که از این حالته به این حالت در میاره، این حرکت رو انجام میدین که خیلی مؤثره و اون مایچه های اینجا یکم کش میان. خیلی تمرین خوبیه بدون هیچ آسیبی برای هیچ کمردردی و نتایجش خیلی عالیه. خب یکی اول فشار میدین شل میکنید، یکی بعدی فشار بده و نگه دار 1 دقیقه. این آیزومتریک اکسرسایزه. ببینید الان سفته، این هر جاشو دست بزنی میبینی سفته. آیزومتریک یعنی مایچه رو سفت میکنی بدون حرکت که خیلی تاثیرات خوبی داره، مومنتوم فورس تولید میکنه در واقع. باز 2 تا 1 دقیقه فشار میدین نگه میدارین. یکی بعدی باسن رو میاریم بالا، bottom up please. آفرین. و نه زیاد نه، ببر پایین بالا. آفرین کافیه. و پایین. زیاد نگه ندارین اینو، ببخشید. خیلی راحت. معمولا اینم برای اکثر دردها مشکلی نخواهید داشت. ولی بازم میگم اگه هر کدوم از این حرکت ها دردتون رو زیاد کرد یا درد داشت، قبل از اینکه به اون مرحله درد برسید قطع میکنید حرکت رو یا اصلا انجام ندید اگه خیلی سخت بود. پس اینجوری نیست که من هرچی اینجا میگم برای همه شما، مطمئنا کسانی هستن که با یه سری از تمرین‌ها مشکلی خواهند داشت یا اصلا بلد نباشن، ولی تمرین کنید و برای اکثریت شما این تمرین‌ها مشکلی نخواهند داشت. خب یکی بعدی پاتون رو میارین بالا و دوچرخه میزنید با پاهاتون. دوباره این برای کسی که کمردرد داشته، پاهاش ضعیف شده، زانوش، مچ پاش یکم پایین‌تر. النا آفرین. نه انجام بده. دوباره میبینیم که اینم اون مایچه ها رو تقویت میکنه و
تمام مایچه های پا براش قویان خوبه. این تمرین خیلی خوبیه برای زانو درد، میتونه انجام بدین که به موقعش بهش خواهیم رسید. خیلی تمرین خوبیه برای افرادی که نمیتونن خوب راه برن به عنوان مثال، ولی در این حالت خوابیده رو زمین میتونه اینو یه دقیقه بزنید، باز ریلکس بکنید و یه دقیقه بعد بزنید. یکی بعدی برعکس میتونی بزنی دوچرخه را که باز یه سری مایچه‌های دیگه را تحریک میکنه و تقویت میکنه. حالا یکی بعدی 2 تا زانو را میاریم به طرف سینه‌تون، سر و زانو را میاریم به هم میرسونید. خیلی تمرین خوب و مفیدیه، باعث میشه که تمام مایچه‌های کمرتون کش بیان و تأثیرات خیلی خوبی داره. یکی بعدی یه پا را همزمان میکشید به طرف سینه و سرتون رو میارین که خیلی تمرین خوبیه. یه 30 ثانیه 20 ثانیه نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. و یکی بعدی که برای 2 تا پا انجام میدین، اونم عالی. حالا یکی بعدی تمرین خیلی خوبیه که برای مایچه های باسن و اینا انجام میدیم که خیلی مؤثرن. مایچه باسن که در واقع اینجا را کاور کردن، ببینید تمام اینا میان به اینجا وصل میشن و اینا که خوب کار نکنن در خیلی از مواقع گفتم مایچه های پشت پا و باسن ایجاد کننده کمردردن. برای همون موقعی هم که کمردرد حتی اینجا هم داشت باشیم، باز اینا ضعیف میشن و دردناک میشن. به همون خاطر یک کشش اینجوری انجام میدین، یا یه دست رو اینجا میذارین، آفرین، با این پا هم هول میدین، یا این دست رو بیار اینجا هولد کن، آفرین، و با این پا هول میدین، قشنگ میرین تا آخر کش میارید که باسن رو کش میاره و پایین کمر از اینجا در واقع تا اینجا انجام میشه. عالی. میکشین، نگه میدارین 30 ثانیه و چند دفعه تکرار میکنید. پس ببینید همین الان شما اینا رو میتونید 10 15 20 دقیقه تکرار بکنید بدون هیچ درد و هیچ آسیبی به ناحیه کمرتون. خب حالا میچرخید به جلو. الینا ترن اوور پلیز. خب در این حالت چند تا تمرین در این مرحله دومی و تقریبا حاد کمردردها میتونید انجام بدین که خیلی مؤثر و خوبن. اولیش مکنزی تکنیکه که دستاتون رو میذارید بغل بدنتون و تا آرنج، زیاد نرید، عالی. میاین در این حالت کبرا و میریم پایین و خیلی راحت میایم بالا. این اینجا واسه الینا یه تکنیک خیلی خوبیه که برای اینکه بارها گفتم ما وقتی کمردرد داریم یا در حالت عادی هم میخوایم این کارو همیشه به جلو خم میشیم. دیدین اینا کمردرد دارن همه اینجوری خم میشن و به خاطر همین این قوسی که ما اینجا داریم و خیلی سریع از دست میدیم، یا افراد مسن خیلی وقتا این قوس رو ندارن. برای همین این تمرین رو به تمام کسایی که کمردرد دارن و یا افراد مسن توصیه میکنم انجام بدن. بهترین کارش هم اینه که شبا که میخوایم بریم بخوابین رو تخت اینو انجام بدین. یه 10 دفعه میریم پایین و میایم بالا و در آخرم بیاین 1 دقیقه اینجوری وایستین، یا 2 تا 15 تا بریم پایین و بیایم بالا، دوباره 1 دقیقه حتما آخر کار بیاین و وایستین. این هم قوس کمرتون صاف میکنه و تنها پوزیشنیه که این مایچه‌های کمر ریلکس میشن، برای اینکه وزن بالا تنتون میره روی دستاتون و این مایچه‌ها ریلکسن. و اگه کسی رفت تو این پوزیشن و مایچه‌ها خیلی سفت بودن، نشون میده که وضعیت کمرش اصلا خوب نیست. خب یکی بعدی که کت اند داگ، اینم نشون میده الینا. خب در این حالت روی دستا و زانوها وای میسین و میاریم بالا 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 بالا. ببین به یه سیگنال میده به بدن، خودشو میکشه. ما با دست و سیگنال خیلی کارا میکنیم. حالا پایین، آفرین، خیلی راحت دوباره قوس ایجاد کردیم. معمولا این قوس ما از دست میدیم. حالا برو بالا الینا، عالی، بکش بکش بکش، نفس عمیق با این تمرین بگیرید. خیلی تمرین مؤثر و مفیدیه. باز میتونید 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا انجام بدین و در آخر کارم میایین تو این پوزیشن. خیلی تمرین خوبیه. تمام این بافت‌ها رو کش میارین، تمام باستن و پاها کش میاد و پوزیشن خیلی خوبیه برای کمردرد. و تمام اینا رو تمرینا رو شما میتونید انجام بدین بدون هیچ وخیم کردن و با خاطر جمعی و قاطعیت. بنده از اینجا میگم روزی 1 دفعه یا حتی 2 دفعه میتونید انجام بدین
و مطمئنا تاثیراتشو خواهید دید. ببینید دوستان، فقط این تمرین‌ها نیست که ما انجام میدیم. من تا تکنیک‌های دستی و منوال من نمیتونم از نظر پروفشنالی بهتون یاد بدم و اینجا نه وقتش هست نه فرصتش هست و نه صحیحه. به همین خاطر شما باید پیش همکاران فیزیوتراپیست برین که در کنار این تمرینات ده‌ها تکنیک دستی دیگه مثل تراکشن، ریلیزینگ، تمام اینا انجام میشه که تاثیرات خیلی خوبی مخصوصا در اون 2-3 جلسه اول داره. ولی تا جایی که در حد توان بتونم یه سری تکنیک ها را که سیف باشه و هیچ ضرری برای شما نداشته باشه بهتون نشون میدم که با کمک فامیلی، کسی دوست آشنایی، به طور خیلی دقیق و نه اینکه فشار خیلی زیاد بدین و غیره انجام بدین. برای کمردردتون خیلی مفیده. با اون مثال یکی از تکنیکایی که در این مرحله دوم کمردرد میتونه انجام بدین اینه که کسی که رو تخت خوابیده ازش میخواین که دستاشو به تخت، لبه تخت محکم نگه داره و بعد یه نفر میاد اینجا وای میسته روبروی بیمار، پاشو حدود 20 سانتی میاره بالا، این دست راست رو میذاره زیر مچ پا فیکس میکنه قشنگ به این مفصل پا، دست دیگه میذاره بالا و از بیمار میخواد که خودشو نگه داره که نه جلو، ولی باسن و کمرش رو ریلکس میکنه و شما اینو راحت میکشید به طرف خودتون. این در واقع ببین الان تو بدن اونجا میبینید که چقدر تراکشن ایجاد میکنه و خیلی تکنیک خوبیه. میکشید و یه 20 ثانیه نگه میدارید، شل میکنید، باز میذارید پایین و 2-3 دفعه تکرار بکنید. خواهشاً مواظب باشین که فشارهای خیلی شدید ندید. میگم اینا رو نباید نشون بدم، ولی حیفه که این تکنیک ها رو برای کسی که الان کمردرد داره تو خونه خوابیده انجام نده. یه پای دیگر هم باز میگیرید، میکشید، نگه میدارید 20 ثانیه و تکرار میکنید. قدرت خیلی زیاده نمیخواد، همین یک کوچولو که شما بکشید تراکشن یا اون کشش مفصلا انجام شد. در واقع با این کار ما این پا را که به پایین بکشیم تمام اینا رو میکشه و فشار روی این دیسکو کمتر میکنه. به همون خاطر کسی که دیسکش زده بیرون با این کششی که به پایین، در واقع اصلش اینه که این به بالا بره و اونی که به پایین، ولی خب برای اینکه نمیتونم تمام تکنیک‌ها رو نشون بدم این یکی رو براتون نشون دادم که اگه کمردرد داشتین استفاده بکنید. خب برای تماس با ما شماره تلفن و ارزم به حضورتون ایمیل و غیره رو میبینید. هم وطنان عزیزم که در لندن هستن منتظر ورکشاپ های ما در هفته های آینده باشن. بنده برای اولین بار میخوام یه سری ورکشاپ ها رو برای بیماران بذارم که برای بیماری های زانو اولیش میاد، بعد کمردرد و شونه و غیره، بیماری کاری و غیره. در سوشال میدیا ما منتظر خبر باشین. تاریخشو در برنامه بعدی براتون اعلام میکنم. تا هفته بعد و برنامه بعد، روزگار خوش، خدا نگهدار.